سلام بچه‌ها، خیلی خوش آمدید به ویدیو با خفنیت خودتون. یعنی فعلا بچه‌ها توی ویدیو بچه‌ها اول دلیل این که 2-3 روزی نبودم رو بهتون میگم و بعد بریم بچه‌ها موضوع اصلی ویدیو رو بهتون بگم. بچه‌ها این 2-3 روز یکی از دوستان دور ما در اثر تصادف جونشون رو از دست داده بودن که به خاطر همون مراسم اینا رفتیم. بچه‌ها وقت نمیشد که براتون ویدیو بگیرم، به خاطر همین 2-3 روز نتونستیم ویدیو بگیریم. و آقا موضوع اصلی ویدیو بچه‌ها اصلا یه حس دیگه ای دارم بچه‌ها. اینجا شما میاد توی فرندای من، اکانت اصلی من 22 روزه که آفلاینه. امروز بچه‌ها دیروز با کمک دوستان تونستیم اکانت اصلیم رو برگردونیم و خیلی سخت بود بچه‌ها، یه جورایی واقعا خیلی طول کشید، ولی خب آخرش تونستیم برگردونیم. الان قراره که بریم روش بازی کنیم، ولی قبل اینکه ویدیو شروع کنیم ممنون میشم حتما ویدیو لایک کنید، سابسکرایب کنید، زنگوله بخشم بزنید. خیلی میتونید منو حمایت کنید و بزنید بریم که ویدیو رو شروع کنیم. خب آقا رفقای گل بچه‌ها، این همینطور که میبینید اکانت اصلی منه، ولی واقعا آقا یه جورایی خیلی خوشحالم، ولی خب زیادم خوشحال نمیکنم که چون رفیقمون چیز شده، دوستمون حالا فوت شده، به خاطر همون زیاد چیز نمیکنیم. و ببینیم بس ستامون رو دانلود میکنه الان روی این اکانت. اگه دانلود کنه دانلود میکنه، یه لحظه بذارید اینا رو دانلود کنه و بعد بریم یه دونه بازی کنیم و بعدش حالا ببینیم چی کار میکنیم. بچه‌ها امروز هم ساعت 12 اینا استریم داریم، حتما خیلی خوشحال میشم که بیاید و اونجا هم مثل ویدیوها از من حمایت کنید و بهم انرژی بدید. بچه‌ها ویدیوها حمایتتون خیلی خوبه، یعنی میاید اونجا لایک میکنید، کامنت اینا میذارید. بچه‌ها فقط نمیدونم ایراد از منه یا کسایی که ما رو میبینن چیز نمیکنن. بچه‌ها من امروز توی یوتیوب استادیو بچه‌ها من نگاه میکردم، من 2600 تا نمایش ریز عکس داده، یعنی 2600 نفر تامنیل منو روی یوتیوب دیدم، ولی خب هیچ کدومشون روش کلیک نکردن که بیان ویدیو منو ببینن. حالا شاید اشکال از تامنیل، شاید تامنیلامون ضعیفه، اونم سعی میکنم بچه‌ها من درستش کنم. حالا به جز مپ همه چیزها رو میزنیم دانلود بشه که برای استریم بتونیم راحت کارامونو انجام بدیم. بچه‌ها زمین بنفشم سگ خورد آقا. ببینم توی این اکانتم زمین بنفش به نظرم آره بچه‌ها اینقدر داشتم، اینم از دستم رفت، نتونستم پرش کنم. اکانت قبلیم 2300 تا دارم دیگه، اون اکانت فیکم 2300 تا ندارم. خب بچه‌ها بریم یه CS رنگ بازی کنیم، بازی کنیم و بعدش بچه‌ها قراره بعد ویدیو بیا رنگ رو چیز کنم، رنگ اپ کنم. بعدش وسط استریم هم قراره که کلا بیا رنگ اپ کنیم. حالا اگه لگمون یکم کمتر بشه خیلی فوق‌العاده میشه که خب بریم یه چند تا هیت شات بزنیم. سنسیویتی مثلا چطوری؟ آره سنسیویتیم زیاد بد نیست، اما یکم هم بچه سرما خوردم و سردرد و اینا واقعا. آقا دیگه چرا نمیخوری؟ اصلا آقا بالا نمیکشه، احساس میکنم من. حالا رفیق کیلخورمون میزنه، اشکالی نداره. داداش شما چقدر خوشحالی بچه‌ها، یعنی در این حد کسی رو من تا به حال به نظرم بد نزده بودم. خیلی بیچاره رو بد زدم.
با گان فشاری اومده بود که منو فشار کنه بزنه، ولی خب ما هم باخت ندادیم و داداش خدا بخوردی. داداش من بشین پاشو نمیفهمم، شما اگه بلدی بزن، اگه بلد نیستی من میزنم. خب بچه واقعا خیلی ممنونم توی این 2-3 روز که نبودم. خیلی خوب شما چیز کردین، حمایت کردین. یه لحظه فکرم به بازی رفت. آره بچه شما خیلی خوب حمایت کردین. ویدیوی آخرمون 35 اینا بازدید خورده بود، در حال که ویدیوهای عادی ما 15 تا 16 اینا بازدید میخوره و هم تقریبا 2 برابر شده بود دیگه. 2-3 تا هم سابسکرایب به چنلمون اضافه شده بود که بابت همه چیز ازتون ممنونم. چیزی نمون تا 100 تا سابسکرایب بشیم، فقط 8 تا اینا مونده که اونم اگه حمایت کنید به زودی، زود، خیلی زود میرسه. بسا من یکم تیرام خوب میخوره، شما نمیدونین جریانش چیه. حالا من بریم بسا یه نم انمی اونجا دیدم. این بود. آره بسا این بود. حالا رفیقمون اینم زده، یکی هم اونجا دیدم که آخرینه. پس آقا من اشتباه گفتم تیرم خوب میخوره، تیرم اصلا هم خوب نمیخوره. آقا این هم از راند دوم داریم. بچه واقعا علت اصلی خوشحالیم اینه که من میتونم دوباره اوریون رو بردارم، چون توی اون یکی اکانتم اگه مشاهده کرده باشین وسط ویدیو هم به نظرم گفته بودم که آقا داشتم پولامو جمع میکردم که کاراکتر بخرم. حالا یه دلیل خوشحالیم هم این است که واقعا اوریون میتونم بردارم. اوریون بچه کاراکتر اصلی منه، به اوریون نمیتونم بازی کنم. حالا میتونم ولی خب با اوریون خیلی بیشتر بازی میکنم. اگه چیز کرده باشین، دقت کرده باشین، من با اوریون خیلی بهتر بازی میکنم. حالا با کاراکترهای دیگه بازی هم میکنم. وای بس بد خوردم. حالا حواسم پرت سخنرانی بود وسط بوده، اونا منو زدن. آره بس با اوریون بیشتر میتونم کیل اینا بزنم و بازی خوبی میتونم بکنم با اوریون. اوریون به نظر من بهتره. داداش شما 4 نفری بریزین سر این دوست ما، راند بعدی من یه بلای سرتون میارم. 5 نفری میریزیم سرتون، یه نفرم کرایه میکنیم. خب بچه نتیجه بازی 2-1. یه اسنایپ اگه میتونستم بگیرم، یه تک اسنایپ هم خیلی خوب میشد. حالا اسکار میگیریم با 2 تا گارد، یه دونه هم اگه بخرن خیلی عالی میشه که 300 تا بشه تموم نمیشه دیگه. اگه الان نزنمون دیگه اوکی. بچه یکی رفته از اونجا داره میاد و یکی اونو بزنه به کنه خیلی عالی میشه. خب بچه دارم میبینم یکم دارن زیاد میشه. بچه یکم خیلی خیلی زیاد شدن احساس من میگه. حالا اینو کیل میکنیم بریم از اونجا یه فرار ریزی داشته باشیم. حالا از اونجا نیان
خیلی خوب میشه. حالا ما از اینجا فرار بتونیم بکنیم. داداش من دارم از اونجا فرار میکنم، شما مستقیم داری میری پیشش. وای میکیتم تموم نشد. خب اینم آخری. نه آخر نه. داداش گفتن دیگه، من شرمنده‌تون میشم، شما بد کار کردین. اونقدر آدم پا شدید رفتین سر رفیق ما، واقعا کار زشتی آقا. شما نهایتا 2 نفره برید، 3 نفره بریدین. لشکر کشی چه معنی میتونه داشته باشه؟ حالا ما نمیدونیم، اشکالی هم نداره. زدن که زدن، خب ما هم اونا رو میزنیم، انتقام میگیریم دیگه. آره بچه 2900 یه نم دمیج بزنم میشه 3000. بچه اینا کارشون اوقا هیرو الیتا. من چون از بچگی به این میگفتم اوقا، الانم بهش میگم اوقا. حالا اوقا هم هستش البته. وای کجا این زنده شد؟ داداش شما مگه کوری؟ جای من بزنید دیگه. من رفتم پیش اون یکی، اینا هم کور. داداش بسه آدم فشاره هستم، بچه نمیتونه بازی کنه. حالا 38 ستاره شدیم، بریم اینم سریع من مسترش کنم و بعدش یکم بیار رنگ اپ کنم و بعدش استریم رو شروع کنیم و وسط ویدیو استریم کنیم. حالا بچه یه حس خوبی هم که داره اینه که رفیقامو پیدا کردم، خیلی هم خوب. اینم دست بزنیم و این مسائل هم دانلود کنیم و یه خدافیزی بکنیم. خب بچه بهتون اطلاع رسانی کردم که ساعت 12 ما استریم داریم. حتما میتونید، اگه شرایطشو داره آماده بشید که بیان با هم خوش بگذرونیم. خب بچه این بود از ویدیو امروز. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه خوش اومد حتما ویدیو لایک کن، سابسکرایب کن، زنگوله بغلش هم بزن. خیلی میتونید منو حمایت کنیم و حتی یه ویدیوی دیگه. خدا نگهدار.